پونه کوهی بسیار خوشبو. من عقیلی فرجی نتیجه حسین کوکنم. گیو اکثرا حدود 2 هفته طول میکشه. بازی قمچان یا همون یه گل دو گل. سفرمون به استان کرمانشاه رو از شهر ریجاب شروع کردیم و گوشه ای از جاذبه های این منطقه، سرپل ذهاب و قصر شیرین رو توی قسمت قبل دیدیم. الان توی جاده جوانرود به پاوه هستیم. اولین مقصدمون غار قوری قلعه است. توی این قسمت قرار گوشه ای از جاذبه های شمال غربی استان کرمانشاه رو ببینیم. تازه رسیدیم اول ورودی غار. 2 روز گذشتم بارون زده اینجا حسابی، اصلا هوا بی‌نظیر شده، بی‌نظیر. طبیعت که قشنگ بود قشنگتر هم شده دیگه، عالیه. بریم ببینیم چی گیرمون میاد توی این چند روزی که توی این منطقه هستیم. به آب حسابی هم میاد بیرون. غار قوری قلعه بزرگترین غار آبی آسیا هست. آبی هست که داره از داخل غار میاد بیرون که آب شرب خود روستای قوری قلعه هم از این آب استفاده میکنن. لوله کشی کردن، قبلا لوله کشی نداشته چون آشغال میریختن داخل آب بیرون از غار، به خاطر همین دیگه لوله کشی کردن. 450 متر از این مسیر هم بیشتر برای بازدید باز نکردن. اینجا هم اسمش رو گذاشتن تالار مریم. اینجا دیگه آخر مسیره که دیگه از اینجا به بعد دیگه بازگشایی نشده، ولی یه لحظه گوش کنید صدای آبشار میاد. اون جلوتر یه آبشاره، چند تا تالار هم جلوتره که دیگه میگم بازش نکردن. این پیازچه است. می‌ذاریم لای این خمیر بهش میگیم کلانه. کلانه محلیه، مال کردستانه. اینو درست میکنیم، برشته میکنیم، با کره محلی هم چد میکنیم. اینم کره محلی بهش میزنیم. این سبزی الان پیازچه است. تو فصل بهار با تره کویی درست میکنیم، خیلی هم خوشمزه است. تره کویی. الان تره کویی فصلش تمام شد. این آرده، شکر، شیره توته، وانیل، بکین پودر، سیادانه، زعفرانه. این با اینا خمیرش رو درست میکنیم، داخل روغن سرخ میکنیم. بهش میگیم زبان خودمان ناوساجی، کلوچه محلی. زبان کرمانشاهی بجی بهش میگم تا بجی ریز درست میکنم. ما ریز درست میکنم. حتما اومدید سمت کردستان و کرمانشاه این کلانه و کلوچه رو امتحان کنید، خیلی خوشمزه بود. کلانه هم تقریبا یه چیزی شبیه به همون شلشله که خودمونه که سمت استان فارس درست میکنن، فقط تفاوتش اینه که دیگه سبزی دیگه نمیریزن وسطش، با شکر یا عسل میخورن. روغن محلی هم که باز اینجا میزنن بهش. مقصد بعدیمون روستای ساتیاری نرسیده به شهر باینگانه. اقامتگاهی هم که گرفتیم، اقامتگاه ساتیاری توی روستای ساتیاری. اقامتگاه خوشگل و دنج، خیلی قشنگه.
اتاقام اینجا دیگه هر کدومش یه اسمی داره. بوژانه، هنار، و یه نمای زیبا از طبیعت بی‌نظیر کرمانشاه. داریم با آقای حیدری، آقای باینگانی میریم ییلاقات شیوه سر، درسته؟ ییلاق باینگان میشه. خیلی خوش اومدی به باینگان، رامانات زیبا. ارادتمند. داریم میریم ییلاق تا هم طبیعت زیباش رو از نزدیک ببینیم، هم بتونیم یه تصویری از گله اسبای شیوه سر بگیریم، البته اگر پیداشون کنیم. شیوه سر هم یه کلمه کردیه که معنیش میشه شبهای سرد. آقای باینگانی ما رو پیاده کرد رفت. آقای حیدری هم که راهنمامون هستن. چای کوهی. درختی که میبینیم گون، همون اصل گون معروف که احتمالاً دوستان بدونن. یه زخم روی شاخه هاش بخوره به اصطلاح کتی رو ازش در میاد که اونم خاصیت دارویی و ارزش بالایی داره، مردم گاهن میان استفاده میکنن ازش. این گیاه هم که اینجا داریم میبینیم بوی خوشبو و معطری داره. بومادران اصطلاح محلیش بوژانه. قدیم که پیفاف و حشره کش نبوده داخل خونه میذاشتن که حشره و اینا نزدیک نشن، داخل خونه نیاد. این هم که میبینید این جوری بالا اومده، قدیما که اینجا بودن از بیخ میبریدن برای جارو استفاده میکردن داخل منازل ییلاقی. اینجا پر از بومادران، همش گیاه بومادران. اینا رو زیگزاکی بریم که اذیت نشیم. این گیاه هم گیاه نه، گل بهش بگیم، یه گل خوشبو و معطر محلی بهش میگیم سوراله. سوراله یعنی گل سرخ. البته این شکوفه‌هایی که داده بیشتر رنگ بنفشه، ولی چون بهش میگیم سوراله به این لحاظ. برای چه خوبه؟ والا معطر خوشبو،
تو خونه ها میذارن، خونه رو خوشبو یا داخل ماشین. الان هم فصل ملخ ها هست، پر شده از این ملخ ها. پونه کوهی بسیار خوشبو، معطر، برای حساسیت چربی، قند و اینا فوق العاده است. رسیدیم آقا بهشون. نظر خود را در 30 ثانیه توضیح بدید. صدا فکر بگم جلو صدا بی‌نظیر بود ولی خواهشاً اگر که تشریف بیارین اینجا حواستون به طبیعت باشه، واقعاً بی‌نظیر بود. عالی. اینقدر طبیعت زیبا و بکره که دلمون نمیخواد بریم. بدون شک اینجا یکی از جاهایی میشه که هر سال میام و سر میزنم. البته باید توی فروردین بیایم که قشلاق این منطقه رو هم بتونیم ببینیم. اومدیم کافه رستوران ساتیاری، روستای ساتیاری، یکی از بازی‌های سنتی این روستا، قمچان بهش میگن، که حالا آقای مرادی اینجا هستن توضیح میدن بهمون که این بازی به چه شکله و چه جوری انجام میشه. بله، خب بازی قمچان یا همون یه قل دو قل یکی از بازی‌های محلیه که توی منطقه ما و مخصوصاً توی روستای ساتیاری
تو خیلی از خونه ها بازی میشه. تقریبا میتونم بگم که بیشتر از 10 مدل 10 نوع بازی با قمچان با همین سنگا اجرا میشه. این بازی سال تیر ماه سال 98 جز آثار ناملموس ملی به ثبت ملی رسیده و با مرکزیت روسای ساتیاری در منطقه اورامانات. شام امشب یک غذا محلی برام درست کردن، بورانی کنگر. اصلش با تخم مرغ هم اضافه میکنن بهش، ولی من چون تخم مرغ نمیخوردم دیگه بدون تخم مرغ با دوغ و ترشی و آقا حسن. تا آفتاب بالا نیامده کامل داریم میریم سمت شهر بایانگان، یه تصویری هم از اونجا بگیریم. بایانگان یکی از شهرهای منطقه اورامانات یا هورامانه. اورامانات سال 2021 با 409,000 هکتار عرصه توی استان کردستان و کرمانشاه ثبت جهانی یونسکو شده. 7 اردیبهشت امسال هم مراسم هزار دف که یکی از رسوم سنتی و فرهنگی منطقه اورامانات هست توی این شهر برگزار شد. امسال هم به خاطر سفرمون به اردبیل نتونستیم بیایم و این مراسم رو از نزدیک ببینیم، ولی سال دیگه حتما تصویرش رو براتون میگیرم. بعد از بایانگان داریم میریم یه جای نزدیک شهر بانوره، منطقه میگوره، تا یه دستگند رو ببینیم که قدمت خیلی زیادی هم نداره ولی داستان خیلی جالب ولی غمگینی داره. من عقیل فرجی از نوادگان حسین کوهکنم. در بزرگم دامدار بوده، ییلاق و قشلاق میکرده. اینجا ییلاق منطقه مرزی ایران و عراق که روستایی هست به اسم دروله سفلا، اونجا قشلاقش بوده. وقتی کوچ میکنه میره به گرمسیر، در سن 20 سالگی این جوانی میره شکار. تفنگ از دستش در میره، شلیک میشه به پای چپش. 4 شبانه روز توی کوه میمونه. مردم میرن بهش میگن ببینیم آقا حسین اتفاقی براش نیفتاده، میبینن که بیهوشه، پای چپش هم زخمیه. اونجا چون نزدیک عراقی میبرن عراق، حلبجه پاشو دوا درمان میکنن ولی دوا درمان خوبی نمیکنن. برمیگرده ایران یه ماه بعدش پاش سیاه و کبود میشه. دوباره میره عراق سلیمانی، اونجا میگن چاره‌ای جز قطع کردن پات نیست، پاشو از زانو قطع میکنن. برمیگرده ایران با دختر عموش ازدواج میکنه. حاصل زندگیشون 6 تا فرزند میشه، 3 تا پسر 3 تا دختر. 3 تا پسرها در سن 5-6 سالگی فوت میکنن به مرگ طبیعی. همسرش توی جنگ تحمیلی فوت میکنه. همسر یکی از دختراش توی جنگ تحمیلی شهید میشه. همسر 2 تا دختر دیگرش هم به مرگ طبیعی فوت میکنن. با دختر بزرگش میاد اینجا ملک شخصیش، ملک اجداد آبادیش. تا سال 61 هرچی داشته در دروله سفلا، روستای دروله سفلا منطقه مرزی، به دلیل بمباران عراق از دست میده. میاد اینجا ملک شخصیش، ملک اجداد آبادیش. کلنگش رو برمیداره، میگه الهی به امید تو حداقل بتونم جای نماز خوندنم و عبادتم رو درست کنم. شروع میکنه به کندن غار. این اولین غاری که پدربزرگم درست کرده که پذیرایی و انبار سوخت داخلش بوده. انبار سوختش در تابستون چوب و نفت ذخیره میکرده برای اینکه در زمستان کم بوده سوخت نباشه. یه اتاق خواب مهمان و یه آشپزخانه هم درست کرد. دومین غاری که پدربزرگم درست میکنه که میشه سرویس بهداشتیش، حمام و دستشویی و رختکن.
غار سوم اتاق استراحت پدربزرگمه که این غار بیشتر نور خورشیدی که در روزهای کوتاه زمستانی میتابیده رو جذب میکنه و در شبهای سرد زمستانی این غار گرم مونده. بزرگم چون 10 سال 12 سال این غار رو درست کرده بود و داخلش زندگی میکرد، قبرش رو هم داخل این غار درست کرده. وصیتش این بود که داخل همین غار دفن بشه. اینجا غار پنجم پدربزرگمه که دوست داشته 2 طبقه برای دیده‌بانی درست کنه. تا سال 80 که میتونه راه پله‌ش هم بسازه، 3 تا دزد میان کلنگشو میدوزن، شایعه که الماسه. میبرن 3 سال توی هر 32 استان تهران خلاصه تحقیق میکنن و آزمایش میکنن، میبینن که فولاد و الماس نیست و این کلنگ به هیچ دردشون نمیخوره. دزدا کلنگ رو برای پدربزرگم برمیگردونه، ولی پدربزرگم چون حوصله کندن غار رو نداره، چون 3 سال وقفه میفته بین کارش، ادامه نمیده. سال 94 پاییز 94 میفته، پای راستش هم از لگن میشکنه. توی خونه دختر کوچیکش توی شهر بانوره زندگی میکنه. مردم میرن بهش سر میزنن و دور و برش شلوغ میشه. وصیتش رو تغییر میده. میگه 36 سال توی کوه تنها بودم. حداقل وقتی فوت کردم توی قبرم تنها نباشم. مثل یه سال آخر زندگیم دور و برم شلوغ باشه. توی اون قبری که خودم کندم دفن نکنید. من توی قبرستان شهر خودم دفن کنید که دور و برم شلوغ باشه. 5/5/95 فوت میکنه. ما توی قبرستان شهر بانوره دفنش میکنیم. اسم فرهاد کوهکن رو فقط توی داستان‌ها شنیدیم، ولی آثاری که خالو حسین کوهکن از خودش به یادگار گذاشته رو از نزدیک دیدیم. کسی که با وجود تمام سختی‌ها با اراده‌ای قوی برای فرار از تنهایی و غم از دست دادن همسر، فرزندانش و مال و اموالش حدود 20 سال از عمرش رو صرف کندن این کوه میکنه تا سرپناهی برای خودش توی دل کوه درست کنه. بالاخره ما یه خورشت حلال کرمانشاهی گیرمون اومد، خوشبخت البته. این ترشی هم پرسیدم ازشون، توی همین منطقه سبز میشه، بهش گوله میگن، فارسیش میشه سینه کبکی. خیلی خوشمزه است واقعا. جاتون خالی. یه توضیح هم بدم در مورد اقامتگاه ساتیاری. حالا که دیگه داریم میریم، هر شب برای هر نفر 250 تومن با صبحونه. اتاقا تمیز، عالی. هر اتاق هم جداگونه حموم و سرویس بهداشتی داره، خیلی عالیه. برای سفرم توی منطقه اردیبهشت و فروردین خیلی عالیه. همه جا سرسبزه، هوا خوبه. دیگه تقریبا از خرداد هوا گرم میشه. اگه مشکلی با گرما ندارید میتونید تابستون هم بیاد. زمستون هم که دیگه کلاً برفیه اینجا. آخرین مقصدمون توی این قسمت روستای میوان، روستای بانوان گیودوز هست که خانم حسینی در مورد گیودوزی توضیحاتی به همون میدن. خیلی خوش اومدید، خوش آمدگویی میگم خدمتتون. فرشته حسینی هستم، کارآفرین برتر کشوری که حدود 20 ساله در کار گیو بافی و صنایع دستی مشغول با کارم که با تشکیل دادن یه توانی الان حدود 300 نفر زیر مجموعه داریم. ما به صورت برون سپاری کارامانو تجهیزات میدیم دست خانم‌های روستا از جمله شهرستان و روستاهای اطراف که بعد بافت تحویل میگیریم و در همین کارگاه قالب گیری میکنیم و براش بازاریابی انجام میدیم و به فروش میرسونیم.
کفی گیوه از 2 بخش ساخته شده، پارچه و چرم. این چرم نرینه گاو نره و اینم با این تسمه ها توش مثلا با پارچه های فتیله چله کشی میشه. اگه گیوه مثلا کفی گیوه 4 تیر باشه یا 5 تیر باشه یعنی بهترین کیفیت داره. و بعد این تسمه ای که اینجا برای همه افراد سوال شده که آیا با این تسمه میشه راه بری، ولی این تسمه برای پلومشه. موقع استفاده کردن حتما باید این پلوم از قسمت پاشنه و از قسمت نوک و وسط قیچی کنی تا بتونی به راحتی ازش استفاده کن. چقدر طول میکشه یه دونه گیوه رو خود بدوزید؟ گیوه اکثرا حدود 2 هفته طول میکشه، اما اگه به کوب بشینی و روش کار کنی 5 روز 6 روز یعنی به کوب روش کار کنی به اتمام. یعنی مثلا چند ساعت در روز؟ یعنی 10 ساعت در روز و 4 ساعت در شب روش کار کنی 4 روز 5 روز به اتمام میرسه. بعد قیمت چنده؟ شما چقدر میفروشید؟ قیمتش الان گیوه‌ای که سفارشی باشه هم کفی و هم رویش حدود 1 میلیون تومان به بالاست. الان ما داریم قالبگیری انجام میدیم که این سایز ها مطابق گیوه سایز بندی شدن. برای هر سایز قالب خودشانه داریم که برای قالبگیری انجام میدیم. قالبگیریشون که یه خورده سنگینه برای خانوما، کار هر کسی هم نیست، ولی ما دیگه عادت کردیم قالبگیری هم انجام میدیم. اکثر قالبگیری ها تو مغازه آقایان انجام میدن، ولی ما چون کارمان کلا خانمان است و به اسم بانوان کارآفرین کارمان ثبت کردیم، دیگه گفتیم اینجا آقای تو کارمان راه ندیم و بعد مستقل شد. خیلی هم خوبه. زنده بس. این هم از قالبگیری گیوه. قالبگیری ها اکثرا برای اینکه بافتشون جا بیفته و فرم دهی بشن، گیوه به خوبی فرم بگیره، برای همین قالبگیری انجام میشه. قسمت دوم ویدیو کرمانشاه هم تموم شد. ممنون که تا الان با ما همراه بودید. خوشحال میشم که اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید و حتما با دوستانتون به اشتراک بذارید. قسمت اول ویدیو کرمانشاه رو هم میذارم بالای صفحه، میتونید ببینید. دمتون گرم. منتظر ویدیوهای جدیدتر باشید.